ببینید شما چیزایی که میخواید به عنوان ورودی بگیرید، حالا اینجا مثلا ما میخوایم یکی دیگه ایجاد کنم. مثلا میگیم که طول مساوی با اینپوت، لطفاً طول را وارد کنید. خب اینجا نگاه کن، یه حالت اینجوری میاره وقتی شما اینپوت میگیری، یعنی اینترفیس اینجوری خیلی شیک تر، چون عدد متغیر اون نسبت مالی که میخوای بذاری دیگه. و مثلا من میام طول 5 ارزم 4، اینا رو تبدیلش کنم به اینت. میاد اینجا 20 رو در واقع من نشون میده. میتونم بگم که مساحت خب مثلا میگم 6 10. خب اینجا باید بیام یه کانورژن انجام بدم که میاد اینجا میگه مساحت مساوی 60. یعنی همیشه حالتی شما میتونید یه طراحی بکنید. حالا اینکه خیلی ظاهر و حالا اگه دیتابیسی بخواید ذخیره بکنید، خب باید دیتابیس رو یاد بگیرید. اگه بخواید اینترفیس وب رو یاد بگیرید، بعد جنگو رو یاد بگیرید. اینا خب هر کدومش نیاز به یادگیری فریمورک ها و زبانه خودش رو داره. اینترفیس خیلی ساده‌ای که شما بتونید با این چیزی که الان یاد گرفتید اینه که اینجا خیلی راحت میتونید در واقع برنامه‌تون بنویسید، ورودیش از یوزر بگیرید و در نهایت اکزیکیوتش کنید. این حالت ساده است. ولی اگه بخوایم بریم سمت جی او آی و اینجور داستانا، نیاز به زمان بیشتری داره دیگه. بعد خود اونا رو بهتون یاد بدم. الان بیس زبان برنامه‌نویسی رو ما یاد گرفتیم توی بیسیک. الان من یه دونه فایل درست کنم، تی تی سرچ کنم tttree.py. من همین اینجا رانش میکنم. من اینجا منتظر ورودی هم بهش بدم. اینجا ناکن میگه لطفاً طول رو وارد کنید. من همین محیط بهش 6 رو میدم، 11 رو بهش میدم، 66 رو به من خروجی میده. شما کجا وارد کردی عدد رو؟ الان دوباره من اکزیکیوتش میکنم. ترمینال پایین میبینی؟ اینجا اینجا ناکن برنامه که ران میکنه میگه لطفاً طول رو وارد کنید. به اینجا رسیده. اینجا این پایین داره چیز. آره. اینجا آنلاینیه دیگه. میام اینجا مثلا میزنم 8، اینجا میزنم 10، مساحت رو به من میده. درسته؟ درست. آره. یه همیشه حالتی هست ولی اینکه بخوایم فرم مثلا ویندوی درست کنیم مطالعه بیشتر میخواد که اونا رو هم یاد بگیریم. مثلا کار پیچیده، هم محیط وبش رو میتونی طراحی کنی، دیتابیسش رو میتونی چیز کنی. الان خودمون رو درگیر ظاهر و اینترفیس اینا نکنیم چون خب خودش زمان بره. ما خواستیم الان کور برنامه‌نویسی رو تمرین کرده باشیم.